سلام بچه، خوش به ویدیو جدید. امروز اومدیم دست کلاف بزنیم. آقا دست کلاف بزنیم. اینجا چه خبره؟ اینجا چه خبره؟ این بچه اسکین لژنده رو هر کاری کنید بهتون نمیده. این تگه هست اسکین یاد این اسکین لژنده است که جدید اومده. اینو شما هر کاری هم که شما بتونید بکنید اصلا اینو به شما نمیده. اصلا من نشونتون میدم چند بار زدمش. لطفا شما صبر بفرمایید. من نشونتون میدم من چقدر صبر که چند بار زدمش. کجا بود؟ این چه رفتیم؟ الو بچه 19 بار زدمش. بهترین چیزی که بهم داد نایفش بود. نایفش رو بهم داد. خب نایفش هم بعد اونا برام راضی هم، ولی خب خیلی میتونست چیزای بهتری بده. یعنی خیلی دیگه وقتی یه کاربری 19 بار میزنه یه اسکین لیجند جنابالی بده. این از اکانت ما بذارم نمای از اکانت کلی خودم برم. یعنی چی دارم؟ یعنی نشونت من چی دارم؟ لیول 101 داره. یک بتل پس بازگشتی داره. یک بتل پس بازگشتی گسته ستلز مبان ترکر برده ای. این زنی که ماده کریسمس بود دیگه. گنزو این دادش چی اسمش؟ این چی بود؟ که این چقدر شبیه ساموئله اسماعیله. پارک و اون با ارزش هاشون میاد. این دادش هم جابر مال لیجن کردن بتل بود. یا هیچی دوبارم مولتی لیجن کردم. میخواستم بتل لیجن کنم، بازیم به بیلاخ داد و رنگ ها ریست شد. بله میگه اینجا دوبارم مولتی لیجن کردم و گانا هم 117 متریک 8 لیجن که انفورال هم میگیرم در آینده نزدیک. و این کیار من که خیلی زیاد زر میزنه رم دارم. یعنی صحبت میکنم. آره دیگه بریم دست مولتی بزنیم. آقا من خیلی باتون فکر میکنم که خیلی من اسکولم بکنم که توی مولتی HS کشیدم، ولی خب دیگه من معمولا این چیزا رو خیلی خوب باش نمیزنم. یعنی همینجوری اول یه ذره باش بازی میکنم، همینجوری نمیدونم چرا کرم دارم بازی میکنم، بعد 100% بعدش عوضش میکنم. بابا وسط من چند بازی ما رو برد. چه نایفی چیز خیلی خفنی اونو گذاشتمش برای نه شاتگان که این نایفی بیشتر بهش میاد. داداش کی زد ما رو؟ جواد داری بیا. جواد نداری بیای. جواد بشد بو بمیر پینگ. آه یا داداش میگم خیلی خوبی نیستم، ولی خب در حال زرفون فرار کنیم. تیره چیز کنیم چرا میزنه؟ چرا این بگید بازی خوره نوره چی؟ بکنازش من بزنش داداش. من منطقی HS وانشات نمی کنم. HSی که تو مولتی دارم. مولتی خیلی برعکسی بتله بچه. اصول پوش دارم اینجا. این همونی بود که اون دفعه من رو زد. بود منطق میزنه بغل من نمیمیرم. عالیه.
داشتم زدم تاشم 360 بزنم ولی نمیتونم. کسی میاد 360 کسی نیست به دست منم. کجا میای؟ کجا میری؟ یا عبیل فرستادش بچه من خیلی از گانای کال آف هیچ وقت باشون بازی نکردم شما شروع کنم لوتا رو عوض کنم پول خرج کرده دو لاتیش شده قدرت ما رو میزنیم بعد همیشه داخل قدرت سگ پشت درش بریم بزن چی لازم زدشیم چی کردی؟ این بابا دیگه اینجا با 5 تا اختلافات لوتا رو عوض کنیم 117 میتیک این دیرده شاتگان این تیاره میکشم بعد دستی بعدی گل نمیریم انشالله داداش یه دقیقه سلام what the fuck جنگل چیز بود چی بود شاتگانی بود چی بود بره او بالا میزنی این بالا داشت میزد سلام داداش بابا ببخشید وقتی که یه گانی برمیدارن دیگه به من میگید بات اون وقت ببین وقتی که یه حریفی گان فشاری برمیداره شما باید چی شد؟ شما باید بک همون البته دیگه ما بکشون نمیدیم از من کلی بگیرم این گرفتش دیگه ببین X445 E Targets in sight. شد ایمی شد کنم تازه با ایمم شاتگان مثلا اسمش HS 400 نمیدونم چنده بود HS که ما داریم HS 405 ELX 400 اون HS 405 یه HS دیگه است که هم داخل دستی شاتگان ها بود نفر دوم هم شدیم خوبه یه مچ دیگه ها پلی میدیم قصدم زدن بتل پسه که بتل پس سی پیامو برگردوند برم بتل پس برگشتی بزنم بله اون تایر 43 خدا شکر آقا یک پلیمون با این نایفه نشه بذار من زدم با این بازی کنم با این نایفه ببینید گیم پلیشو که حالا در ادامه یعنی در ادامه چقدر پینگ بده در ادامه میبینید که چرا میگم اگر باش حال میکنید بچه میدونم خیلی ها کشت مرد این نایفن و ما چون خیلی سفیدیم شانس داریم گرفتمش من و وقتی هم که گرفتمش خیلی از بچه این دوستان گفتن که خوششون نیومد چرا خوششون نیومد و خیلی هم که نگرفتمش ممکن خوششون نیومد واقعا خودم نمیفخشم اگر کسی خوشش داداش بعد میگن نداره اثر نداره بچه اینجوری این نایفه یعنی نایفه خیلی فکر کردن که این شمشیره و اینجوری میگیرش دستش ولی این صدای خرچی که میده که این احساس خیلی خوب میده نکن این صدای اصلا مخصوص دوئله داداش تیپی میشی بعد منطقه من دستشو اسنایپ میبینم بعد این دستش یک کنی دیگه کاراکتر خیلی باید دیرکتی حتما تو کامنتو بگید باشه دقیقه او ولی که اومد یاد خودمون بود نبود خب مرسی پینگ 190 193 200
داداش کی منطقی Enemy in sight. اینمون عالیه ولی من چون بازی کی کم نمیکنه بندازم بیرون. این کلاسی خیلی خطرناکه اگه برش داشتید. من یه بار از کلاسی استفاده کردم. میدونم خیلی دوستش دارن ولی Targets in sight. یه ذره من میخوام پوز بدم. من اینا کیو زدم کیو نزدم خوردم نخوردم. آقا ما هم یه توضیح بدیم ندیم چرا میدیم خواهم یه دید باشه من دیگه هم گل درسته لاکس خور نکنه دیگه دفعه دیگه این هم یکی دیگه است به اون یکی نبودم بودش یه دیگه این دادم زدیش مرسی داداش واقعا خیلی پرویدم از کسی دارم بول میزنه کسی داره از اون بول بزنه خیلی اسنایپ هم میده ولی چه کنیم داداش من زدم تو کوله پشتی دیگه با من بمیری به جایی که بمیره کوله پشتی سوراخ شد من منطقه اینجا جورا داره بینجا بابا یه نفره اینقدر درگیرشید 10 نفر میدونی این نفر بزنی Tango down. بریم ای سگ عزیز بریم Enemy down. مرسی Target in sight. Hostile care package inbound. باش کجا داری میزنی Tango down. چه تیر نداری با تیر ندارم من مرسی بهم شد که خبر اینجا نمیدارم لاتیت بود نشو شانسی زد من بیشارم کردیم شدش ولی بازم میبازم کی داری اینا رو میزنه جز من داخل اون گردونه که بزنم گرفتم Be advised. Hostile hunter killer drone inbound. 4 تا دیگه مونده بود ببریم این فضا سر همین ویور این ویدیو لایک هم بکنید رو بچه چنل سابسکرایب کنید این 4 تا اسکین ها اینا رو دیاد کسایی گرفتن چون بگی داخل کامنت ها چند بار اینو تا گرفتیدش من 19 بار زدم 20 بار زدمش رو بهم نداد البته نایفشو بهم داد من نمیدونم خیلی تبریک درباره گردونه نکردم شاید حتی گردونه نایفش خیلی مثلا چیزتر بوده بچه مرسی که تا اینجا ویدیو همراه بودید تا ویدیو بعدی خدا نگهدار